همگی، من مرضیه هستم. خیلی خوش اومدید به پیج من. امروز قراره آموزش این که چجوری روی موهای خودتون لمه بذارید رو بذارم. پس اگر که دوست دارید این کار رو یاد بگیرید ادامه ویدیو رو ببینید. خب مرحله اول گره لمه است. من از لمه این رنگی برای موهام استفاده میکنم، ولی خب چون که این الان خیلی نازک و ظریفه و اینکه شما بهتر گره رو ببینید از یک کش استفاده میکنم. لمه رو 2 برابر قد موهام قیچی میکنم. وسط نگه میدارم، اینجاشو با دستم میگیرم، انگشت اشاره و وسط یه طرف، انگشت شستم یه طرف، به این صورت اینجوری خمش میکنم سمت پایین، انگشتامو میرسونم به هم، یه حلقه درست میکنم اینطوری. یه بار دیگه این گره رو از زاویه نزدیکتر با هم ببینیم. گره رو توی دستمون نگه میداریم و آماده میشیم برای مرحله بعد. حلقه ای رو که از قبل آماده کردیم از توی مو رد میکنیم تا آخر میکشیم که به ریشه مو بچسبه. یه تار از لمه رو با موها گره میزنیم و دوباره همین کار رو با رشته بعدی لمه تکرار میکنیم. دو تا شاخه لمه ها رو با هم گره میزنیم. اگر که دوست داریم لممون دوامش خیلی زیاد باشه، گره رو دوباره انجام میدیم. خب دوستای گلم، اینم از آموزش امروز. امیدوارم که براتون مفید باشه. لطفاً اگر ایده یا نظر خاصی دارید حتما برام کامنت کنید، خوشحال میشم. و اگر که این ویدیو رو از طریق یوتیوب میبینید لطفاً با لایک و سابسکرایب منو خوشحال کنید. دوستتون دارم. تا ویدیو آموزشی بعدی، خداحافظ.